نشست دیگه‌ای باشه. مورد اول ببینید اینکه مبانی نظری اقتصاد ما چیه؟ فلسفه اقتصاد ما چیه؟ مدل اقتصاد ما چیه؟ هر اقتصاد باید روی ریلی حرکت کنه دیگه. این ریل حرکتی ما چی هست؟ ما اقتصادمون سرمایه‌داریه، سوسیالیستیه، مارکسیستیه، کمونیستیه، اسلامیه. حالا میگن اسلامیه. خب اسلامی. مختصات این مدل اقتصادی اسلامی چی هست اصلا؟ مبانی نظریش چیه؟ خب یه سری چیزایی گفتم. مبانی عملیش چیه؟ اجرا شده، نتایجش چی بوده؟ خب همه میدونیم عزیزان اقتصاد خونده هستن، چند واحد اقتصاد اسلامی هم خب گذروندیم. یه سری محورهایی تو مبانی نظری اقتصاد اسلامی گفته میشه، از جمله عدالت اجتماعی، رفاه عمومی، دوری از ربا، انضباط اقتصادی، فقر زدایی، عدم رشوه، عدم ثروت‌اندوزی، عدم تجملگرایی، رفاه زدگی نباشه، اسراف و تبذیر نباشه، احسان و نیکوکاری. از این صحبت‌ها در مبانی نظری اقتصاد اسلامی گفته میشه. خب الان تنها جایی که آقای دکتر ادعا میکنه اقتصاد اسلامی پیاده شده جمهوری اسلامیه دیگه. واقعا اینطور ادعا میشه. چون ببینید جایی دیگه بله الان در اندونزی، مالزی میگن به صورت لوکال، یعنی یه بخش مثلا اقتصاد اسلامی بدون ربا، ولی ادعای این که اقتصاد اسلامی رو به صورت گلوبال اونجا دارن پیاده میکنن تنها جایی که بعد از ظهور اسلام، بعد از عباسیان، بعد از صفویه که امپراتوری اسلامی داشتن در دوره جدید ادعای اقتصاد اسلامی داره جمهوری اسلامی. خب مبانی نظری هست در کتاب عمدتاً اقتصاد ما مرحوم صدر، همین چیزایی که گفتیم. حالا اومده پیاده شده. چی شده اینا؟ الان ربا، کشور ما اگر ربوی ترین کشور جهان نباشه جزو اوناییه که بله اولا هست. فساد، عدالت، دیگه اصلا اینا آمار نمیخواد، دیگه همه میدونیم چی هست. خب این مدل ما اومده پیاده کردیم. ببینید مدل هایی که الان تو دنیا هست روالش این هست، میان یک اندیشمند یا یک طیفی یک مبانی نظری میدن، مثل آدام اسمیت، مثل که به اصطلاح مکتب سرمایه‌داری رو اینا پایه‌گذاری قبل از اون مارکس و اینها اومده تا اینجا یک مبانی نظری گفتن، در محافل آکادمیک اومده بررسی شده، نه این یه دستمایه‌ای داره، کم کم اومده شکل گرفته، رفته توی اجتماعاتی پیاده شده مکتب سرمایه‌داری. مارکسیسم همینطور، مارکس اومده با الهام از هگل یه سری مبانی رو گفته، خب اومده تو محافل آکادمیک مطرح شده، گفتن یه دستمایه‌ای داره، شکل گرفته و اومده اجرا شده اقتصاد مارکسیستی. عملکردشون هم معلومه. اقتصاد سرمایه‌داری در کشورهای غربی، آمریکا، اروپا اینا پیاده شده معلومه. اقتصاد مارکسیستی، کمونیستی، حالا سوسیالیستی که اینا حالا فرق میکنه با هم، کلا طیف اینا هم معلومه. چین و شوروی و عرض کنم اقمارشون، کوبا و ویتنام و کامبوج و آقای قذافی و صدام و حافظ اسد و اینا هم تونه، اونا هم پیاده شده معلومه. حالا اقتصاد اسلامی هم اگر ما بخوایم بپذیریم که اقتصاد اسلامی وجود داره، راهش اینه، مبانی نظری شما باید داشته باشی، بره تو محافل آکادمیک مطرح بشه. الان اقتصاد اسلامی تو کدوم دانشگاه دنیا و دانشگاه معتبر تدریس میشه؟ پس ببینید ما یکی از بحثمون این بود، یکی از خلاهایی که داریم اینه که مکتب اقتصادیمون، نظام اقتصادیمون باید معلوم باشه چیه. یه طیف اصلاح طلب بعضی وقتا میان میکوبنشون، میگن آقا اینا نئولیبرال هستن و نمیدونم غرب زده هستن و فلان، هم چیزایی که دیدیم هم نمیذارن کار کنن. اینا میرن کنار، یه گروه اصولگرا میان به اسم اقتصاد اسلامی، اونا رو هم یه جور دیگه میکوبن. معلوم نیست ما بالاخره اقتصادمون چیه. من چند توضیح دارم. خواهش می‌کنم. اولا معلوم نیست ما اقتصاد اسلامی داشته باشیم. دیگه چند سال باید صبر کنیم تا یه ریفرنسی در بیاد اقتصاد اسلامی چیه. 40 سال گذشته دارن روش کار میکنن دیگه. یه کتاب مشخصی در آمده. ببین تو اسلام یه چیزایی هست که پایه است. مثلا
در اسلام، بله در اسلام مالکیت محترمه مگر نیست؟ درسته؟ معامله با رضایت طرفین امکان پذیره مگر نیست؟ نمیشه شما که مجبور کنی که جنسی رو به قیمتی بفروشه. اینا همین چیزاست که بعد وقت آدما نوعی رفتار میکنن که مطلوبشون باشه. اگه جنسشون تو بازار گرون باشه، شما بخوای ازش ارزون بخری، نمیفروشه، به راضی نیست که بفروشه. بنابراین ما اقتصادی که بر اساس اتفاقا اقتصاد سرمایه‌داری هم بر اساس همینه، مالکیت محترمه، معامله با رضایت انجام میشه. حالا دولت تنظیم میکنه که فاصله زیاد نشه، مالیات از افرادی که درآمد دارن بگیرن، به ضعفا کمک کنن. ببین ما که نمیتونیم معطل بشیم تا یک اقتصاد اسلامی که تکلیفمون رو روشن کنه تدوین بشه، که جواب خیلی از چیزها رو بده. میتونیم، ما باید زندگیمون رو بکنیم، ما باید تورممون رو کنترل کنیم، ما باید از تولیدمون رو رونق بدیم، ما باید از راندخواری و ایجاد فساد توی سیستممون جلوگیری کنیم. ما باید این کار رو بکنیم. خیلی خوب باشه، ما اسلام شناسان برن بازم دنبال این که اقتصاد اسلامی رو تنظیم کنن، وقتی آدم تنظیم کردن ارائه بدن ببینیم چیه، اون وقت باشون سوال جواب میکنیم، ببینیم که چقدر یه چیز درست حسابی رو تنظیم کردن بر اساس همون اصلی که مالکیت محترم، معامله هم با رضایته. بنابراین آقای دکتر، ما باید مسائل روزمون رو حل کنیم. ببین مردم دارن زیر فقر له میشن. حالا ما این ادامه فقیر شدن مردم ادامه بدیم که هنوز اقتصاد اسلامیمون روشن نشده. مرسی. عرض کنم که چون حالا وقت کمه، آقای دکتر مطلب رو خب از اساتید هستن، این حوزه خیلی بحث داریم، میزنیم انشاءالله یه جلسه